حس ترس که در همه موجودات قرار داده شده برای حفظ بقا. یعنی یه موقع‌هایی لازمه که شما از یه چیزایی بترسید، ولی اگر که این ترس طولانی مدت بشه باعث میشه که مدام سیستم سمپاتیک شما فعال بمونه و هورمون‌هایی مثل آدرنالین و کورتیزول مدام ترشح بشن که باعث میشه که سیستم هیجانی و عصبی شما تحت شعاع قرار میگیره، قلب و عروق شما، عضلات شما، حتی مفاصل شما، و میتونه کارکرد خیلی از بخش‌های بدن شما رو مثلا کلیه‌ها، قلبتون، زانوهاتون به ویژه به عنوان جایی که لانه گزینی میکنه ترس اونجا مختل بشه. امروز ما میخوایم یه سری تمرینات رو با هم دیگه انجام بدیم که شامل یک سری آسانه‌هایی هستند که بیشتر روی سیستم پاراسمپاتیک شما کار میکنن و کمک میکنن که بتونید روی آرامسازی هم بدن، عضلات، مفاصل و هم ذهنتون کار کنید. در ادامهش تمرین تنفسی داریم که باز در این زمینه به شما کمک میکنه که به آرامش برسید و در نهایت یه تمرین ذهنی داریم همراه با یک مودرا که دقیقاً در حوزه لگن که مبتنی بر افزایش امنیت هستش خیلی تأثیر میگذاره. حالا قبل از اینکه بریم سراغ تمریناتمون یه سری نکات جانبی رو هم میخوام بهتون بگم که در مواقعی که حس ترس بر شما غلبه میکنه میتونه بهتون کمک کنه. خیلی توصیه میشه که ارتباط با زمین داشته باشید، یعنی گراندینگ داشته باشید. حالا اینو میتونید مثلا با کارهایی مثل باغبونی، رفتن توی طبیعت، ارتباط و اتصال با زمین برای خودتون فراهم بکنید. حتی میتونه در حد این باشه که یه گلدونی، یه گلی، یه باغچه کوچیکی اگه در منزلتون هستش، دور و برتون هست، یا یه پارک کوچیکی اگه سر کوچه‌تون هستش، همین که قدم بزنید و تا اون فضا برید و برگردید و با عنصر خاک در ارتباط باشید، در این زمینه بسیار به شما کمک میکنه. برای تمرین اول میخوایم باداکون آسانا یا پروانه رو انجام بدیم که به خاطر این انتخابش کردم که دقیقاً در فضای لگن خیلی خوب تاثیر میذاره، یعنی آپانا یا انرژی لگن رو سیال میکنه، پس بنابراین میتونه روی حس امنیت شما بسیار اثرگذار باشه. خب ببینید به این شکل پاهامو دراز کردم، بعد جمع میکنم، از طرفین رها میکنم، داخل کشاله رو کاملا رها کنید، اگه انقباض داره شلش کنید، کف پاها مماسه، دستتون رو حائل میکنید، لگن رو یکم بلند میکنید و به پاشنه نزدیک میکنید. حالا دستتون اگه دور پنجه میاد که دور پنجه نمیاد، مثلا میتونید دور مچ رو بگیرید. بعد میخوام در رهایی کامل شروع کنید بال زدن. حالا دوست داشتین چشماتون هم میتونید ببندید، آگاهی رو ببرید به فضای لگن، ببینید چطور داره تاثیر میگیره. آگاه باشید از تنفستون، از هر دم و هر بازدم، و همزمان داریم بال میزنیم. خیلی خوبه. یه کوچولو هم میتونید بیاین جلو، یعنی حالت ساعد رو میذاریم به این شکل روی پامون و با پشت صاف میاین جلو. حالا دوباره بال میزنیم. پس پشتتون گرد نباشه، پشت صافه. خیلی خوبه. مرسی. برمیگردم و برگشته از تمرین به این شکل. تمرین بعدی مارجری آسانا، یا حالا بهش گربه میگن، گربه سگ میگن، گربه گاو میگن، گربه شتر میگن، انواع اسما رو روش گذاشتن ولی همیشه گربه هست. خب میخوایم اونو انجام بدیم. دو زانو یا واجراسان میشینیم، آرنجا رو میچسبونیم به زانو، یه کف دست میریم جلو، حالا مستقر میشیم. این وضعیت خنثی گربه هستش، یعنی پشتتون صافه. خب قشنگ انگشتا رو پهن کنید، باز کنید. حالا روی پارم یا میتونید بخوابونید یا پنجه پا رو بذارید، هر کدوم براتون راحت تره. سر و لگن رو با دم تیک میزنم به طرف سقف و بعد از انتهای ستون مهره ها پشتم رو گرد میکنم. خیلی تمرین خوبیه. ببینید که چطور داره در محدوده ستون مهره ها، عضلات اطرافش مثل مولتیفیدوس ها، رکتور اسپاین ها خیلی خوب تحریک عالی ایجاد میکنه. و میدونین دیگه ستون مهره ها هم به لحاظ فیزیکی هم به لحاظ انرژیایی جایگاه خیلی مهمی رو به خودش اختصاص میده. شما دارید پرانا رو به حرکت در میارید در ستون مهره ها. خب
با من انجام بدید. 2 تا دیگه با هم انجام میدیم. دم، بازدم، دم، بازدم. به حالت خنثی برمیگردیم. آروم آروم واجراسان میشینیم. بعد اگه به مچتون فشار اومده میتونید آروم بتکونید دستتون رو به این شکل. لق لق استراحت. تمرین بعدی هم به جهت اینکه خم به جلو هستش کاملا میاد روی سیستم پاراسمپاتیک تاثیر میذاره و آرام بخش هستش و یکی از آسانه‌های مهم در یوگا هست. تمرین پاسچیموتان آسانا. میشینیم، قشنگ پشتمون صافه. میتونید مثلا زیر باسنتون یه کوسنی چیزی هم بذارید که راحت تر برید جلو. دستا رو خوب میکشین از بیخ کشاله. ببینید از اینجا صاف میایین پایین تا جایی میایین پایین که پشتتون صاف بمونه. یعنی اگه قراره به این شکل گرد بشه نه، تا جایی که پشت صافه میای و بعد میمونی. تنفستون شکمی باشه. یعنی چی؟ یعنی وقتی که دم میگیره شکمتون رو قشنگ شل کنید، حالت گنبدی میشه و با بازدم یه کوچولو ناف رو به داخل میکشید. به همین ترتیب ادامه بدید. زانوتون نباید جدا بشه، قشنگ پشت پا صاف رو زمین. مرسی. ادامه بدید به نفس هاتون. عالیه. اگه میتونید بازدمتون کمی طولانی تر باشه. خودش این بازدم طولانی تر بسیار میتونه به آرامش ذهن کمک کنه. خب حالا آروم آروم برمیگردیم و استراحت. قبل از اینکه بریم سراغ تمرین بعدی، برای دوستانی که اضطراب و استرس زیادی دارن یه ویدیو خوب داریم اینجا براتون میذاریم، لینکش هم تو دیسکریپشن قرار میدیم که جداگانه تمرین داشته باشید. خب میخوایم بریم سراغ تمرین ناماسکاراسانا که حالا نیایش، سلام به این اسامی ترجمه شده و ویژگی این تمرین که انتخابش کردم اینه که هم رو فضای لگن دوباره کار میشه، یعنی دارا کاش و اون انرژی لگن یا آپانا رو خیلی خوب ما میتونیم شارژ کنیم که بهش نیاز داریم در شرایط ترس. و یکی دیگه این که میاد روی فضای هیریدایا کاش، فضای قلب شما تاثیر میذاره، یعنی میتونه اون حالت شجاعت رو در شما ایجاد بکنه که باز در شرایطی که ترس دارید میتونه که این تمرین از این جهت هم به شما کمک کنه. باید در حالت چون باطمه بشینید. حالا اگه کسی مشکل زانو داره یه آجر چیزی زیر خودش بذاره. اگرم حالا دوستان زانو دردی دارید این ویدیو رو میبینید، ما براتون ویدیو مخصوصتون رو اینجا میگذاریم که بتونید تمرین بکنید. خب پس به این شکل قشنگ لگن کاملا رها هستش. ترجیحاً پاهاتون از هم خیلی باز نباشه، هرچی بسته تر و کوچیکتر باشه این فاصله بهتره. بعد دستتون به این شکل، کف دستتون مماس شده داخل زانوه، با دستتون هل میدید، زانوها رو باز میکنید، رو جناق سینه ناماسته میکنید. اینجا چانه رو به جلو و بالا میکشیم، شکم رو قشنگ پر میکنید. و برای بازدم با پاها دستا رو قشنگ هل میدیم جلو، سر میره بین بازو. بازدم شکم رو به داخل میکشیم. به همین ترتیب ادامه میدیم. دم، بازدم، دم، بازدم، دم، بازدم، دم، بازدم. مرسی، کافیه. حالا برای اینکه به زانوتونم استراحت بدید آروم پشت پا رو به این شکل قشنگ ضربه بزنید. آروم میتونید با دستتونم روی پا ضربه بزنید و استراحت. تمرین بعدی هم یکی از شناخته شده ترین تمرینات هستش برای آرامش ذهن که میتونه خیلی خوب سیستم پاراسمپاتیک شما رو فعال کنه. سجده کودک رو میخوایم انجام بدیم که حالا اگه نیاز داشتید میتونید بالش بذارید جلوتون که سر خیلی پایین نره. ببینید میخوام دستتون رو به این شکل کنار بدن بذارید، کف دستتون رو به سقف با پشت گرد و آرام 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 میریم پایین. میشه این بدن رو رها کنید، شل کنید. شروع کنید تنفس آرام شکمی با دم شکم پر. با بازدم کاملا پشتتون رو شل کنید، شکم رو شل کنید، کتف ها کاملا رها. دم،
و بازدم. دم و بازدم ها از بینی انجام میشه. دقت کنید به این نکته. دم، بازدم، دم، بازدم، دم، بازدم. خب حالا آروم آروم با همون پشت گرد بلند شید. آروم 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 و میشینید. میرسیم به آخرین آسانامون که بعد بریم سراغ تمرین تنفسی و بعد هم مدرا و تمرین ذهنیمون. این آسانا رو خودم خیلی دوست دارم، این تمرین رو، که شبیه همون کاری که درویش‌ها میکنن. دیدی خودشون رو قشنگ حرکت میدن ولی در رهایی کامله. میخوام دقیقاً با پشت گرد و در رهایی کامل این تمرین رو انجام بدید. ببینید به این شکل. حتی اگه سرتون هم گیجی نمیره میتونید چشما رو ببندید ولی بشمارید. 2، چون قرینش هم میخوایم انجام بدیم. 3، 4، 5 و بعد برمیگردیم. 1، دم و بازدم از بینی جاری. 2، 3، 4 و 5. بسیار عالی. اگه سرگیجه دارین حتما چشمتون باز باشه، یه نقطه ثابت رو نگاه کنین. اگه نه میتونین چشم‌ها رو ببندین. حالا میرسیم به تنفسمون که در طول آساناهامون هم این تنفس رو زیاد انجام دادیم ولی حالا میخوایم به تنهایی و با تمرکز بیشتر کار کنیم. تنفس شکمی یکی از بهترین روش‌ها هستش برای آرام کردن ذهن در شرایط مختلف. مثلا اگه خشم دارید، اگه اضطراب و استرس دارید و حالا توی این موقعیت اگر که دچار ترس مزمن شدید، خیلی بهتون کمک میکنه که فرایند تصمیم گیری هاتون هم تو زندگی بهتر انجام بشه. خب تو هم وضعیت ایستاده میشه انجامش داد، هم خوابیده، ولی ما میخوایم که امروز تو وضعیت نشسته این رو کار کنیم. دستتون میتونید به این شکل بذارید جلوی نافتون، فضای شکمتون، شانه رهاست، پشت صافه. دم میگیریم از بینی و فضای شکم و ناف به جلو و طرفین پر میشه، گنبدی میشه و بازدم نافتون رو شل کنید، کمی به داخل بکشید. نمیخوام ضربه بزنید و دقت کنید که بازدمتون هم از بینی داره انجام میشه. دم، بازدم، دم، آرام، بازدم. بازدمتون رو اگه میتونید کمی طولانی تر انجام بدید. دم، بازدم. به همین ترتیب ادامه بدید. حالا دستتون رو روی پاهاتون بذارید، همچنان چشم‌ها بسته باشه. نفس‌های عادی انجام میدین ولی ببینید که چه تغییری کرده. نفس عادیتون هم انگار آروم‌تر شده. هر زمان راحت بودین میتونید چشماتون رو باز کنید. میرسیم به تمرین پایانی که مهمترین تمرین هستش، ولی قبلش لازم بود که حتما این آساناها، اون تکنیک تنفسی رو انجام بدیم که بهتر بتونیم مدرایی که الان بهتون آموزش میدم رو همراه با این تمرین ذهنی انجام بدید. ببینید مدرا به وضعیت‌های مختلفی گفته میشه که توی اندام‌های مختلف شما و به ویژه تو دستاتون یا اجزای چهره میتونه که اعمال بشه، که میتونه یه سری فایده های مختلف هم فیزیکی هم ذهنی و روانی برای شما داشته باشه.
حالا مودرایی که من براتون امروز انتخاب کردم بهش میگیم یونی مودرا که یونی به معنی سرچشمه هستش و انگار که دقیقاً یه چیزی شبیه همون فضای رحم رو با دستمون تشکیل میدیم و این دستی که حالا اون مودرا رو به خودش میگیره دقیقاً مقابل اون قسمتی که رحم قرار گرفته قرار میدیم. ولی به این معنی نیستش که این مودرا فقط برای خانوم ها هستش. به این معنیه که همه ما از رحم به دنیا اومدیم. پس انگار دوباره برمیگردی به همون سرچشمه‌ای که از اونجا اومدی و اون احساس امنیتی که یک جنین با تمام اون اعتمادی که داره به اون فضایی که درش غرق هستش تو فضای رحم مادر، همون رو دوباره تجربه میکنی. منتها وضعیت یونی مودرا دو حالت داره، یکیش یه ذره سخت‌تره، یکیش راحت‌تره. هر دوتاشو بهتون میگم، هر کدوم راحت بودین انجام بدین، فرقی نمیکنه. اونیش که حالا اورجینالش هستش به این شکلی که ببینید انگشت کوچیکه، انگشت انگشتری و انگشت میانی توی دو تا دست میاد، از داخل توی هم قلاب میشه. درست شد؟ پس به این شکل. بعد دو تا اشاره ها و دو تا شست ها مماس میشن و اگه دقت کنید این شکلی که الان من با این 4 تا انگشت تشکیل دادم، کلا این شکل دقیقا شکل فضای رحم هستش و حالا به این شکل دست رو میاری قرار میدین. ببینید مهمه که شما شستتون مماس با فضای ناف و کلا با فضای شکمتون باشه و دو تا ساعدتون هم که رو پاتونه و اشاره ها داره پوینت میشه به روبرو به این شکل. خب حالا این وضعیت اصلیش بود. اگه اینجوری نمیتونید، براتون سخته، به جای اینکه به این شکل انگشتا رو بیارید و قلاب کنید، به این شکل میارید. معمولا اینجوری راحت تره دیگه، دیدین اینجوری چقدر راحت میتونید قلاب کنید. اون 3 تا انگشتا یعنی انگشت کوچیک، انگشت انگشتری و انگشت میانی به این شکل قلاب میکنید و بعد اشاره ها و شست ها هم که مماسه و مثل همون حالت اول که گفتم به این شکل قرار میدید. پس حالا خودتون انتخاب کنید. من همون حالت اورجینالش رو به این شکل انتخاب کردم. پس مودرا رو قشنگ به دستتون بگیرید، یونی مودرا. پشتتون صافه، اگه لازم دارید برید تکیه بدید. شانه ها رها، چشم و دهان بسته. توجه رو ببرید به وضعیت دست هاتون، انگشتایی که قلاب شدن تو هم، یه بخشی از انگشتا با هم مماسه. ببینید تو اون قسمت هایی که با هم اتصال دارن آیا ضربان، تغییر دما، تعریق یا هر چیز دیگه ای رو احساس میکنید. به اون فضای تهی که بین اون 4 تا انگشتتونه به اونجا توجه کنید. دقیقاً جلوی پوبیس یعنی استخوان تناسلی شما قرار گرفته. حالا تصور کنید که وقتی که دم و بازدم رو انجام میدین انگار سوراخ‌های بینیتون روی همین پوبیس قرار گرفته. پس وقتی که دم میگیرین انگار هوای دم داره وارد پوبیس میشه، یعنی از این مودرای دستتون داره وارد پوبیس میشه و بازدمتون از قسمت دنبالچه در قسمت پشت لگن خارج میشه. این تجسم رو ادامه بدید. ورود دم از پوبیس، خروج بازدم از دنبالچه. دقیقاً داریم رو فضای لگن کار میکنیم. محدوده چاکرای 1 و 2 هستش، به ویژه چاکرای 1 که چاکرای ریشه هستش مبتنی بر امنیت شماست. ادامه بدید به تجسم ورود هر دم از پوبیس و خروج هر بازدم از دنبالچه. حالا میتونید به این دم و بازدمتون یک رنگ هم بدید، یه رنگ طلایی، طلایی اکلیلی که با خودش احساس امنیت، رهایی و آرامش رو به ارمغان میاره و کم کم تمام فضای لگن شما سرشار از این نور طلایی اکلیلی میشه. همچنان به نفسها و تجسم نور طلایی ادامه بدید.
این مسیر رو دنبال میکنین از پوبیس تا دنبالچه. حالا نور طلایی رو رها کنید. پوبیس و دنبالچه رو رها میکنید. به نفسهای عادیتون برگردید. توجه کنید به مودرای دستتون، یونی مودرا. ببینید که قسمت اتصال انگشتان الان چه حسی دارید. حالا مودرای دستتون رو رها کنید. دستا رو رها کنید روی پاهاتون. و با حسی سرشار از امنیت یک پالمینگ انجام بدید. دستا رو گرم میکنیم، بذاریم روی صورتمون، چشمامون. دوباره این حسهای خوب رو تقدیم خودتون میکنید. چشمها رو باز میکنیم و دستا رو کنار میزنیم و ناماسته. خوش آمدید به این جهان. براتون 2 تا ویدیوی عالی دیگه هم داریم. ویدیوی رهایی از خشم و تنش و مدیتیشن آرامش ذهن. شاد باشید.